به نام خدای مهربان. سلام. تو قسمت اول پاکسازی با آب قرآنی من توضیحات کاملی رو سعی کردم بدم در مورد اینکه چه مسائلی رو باید رعایت بکنیم تا از پاکسازی با آب قرآنی بتونیم بهترین نتیجه رو بگیریم. و تو این قسمت میخوام اون دستورات رو بهتون بگم که برای هر مورد چه آیات و اذکاری باید خونده بشه و چجور میتونیم بهترین نتیجه رو بگیریم و آیات مربوط به موارد و آزار و اذیت‌های مختلف چه چیزایی هست و نشونه هاش رو هم بهتون میگم دوستان. و اگر یکی دو تا از اون نشونه ها رو داشتید، احتمال اینکه اون مورد برای شما باشه، یعنی اون مشکل رو داشته باشید، بالا. حالا باز خودتون بهتر میدونید، طبق وضعیت خودتون میتونید بسنجید، ولی نشونهاش رو هم بهتون میگم که هر مشکل ماورایی چه نشونهایی داره و اینجوری میتونید بهتر از وضعیت خودتون مطلع بشید. بریم با هم دستورات مختلف رو ببینیم. اما کسی که دچار آزار و اذیت اجنه یا موجودات تاریکی است، یعنی مثلا مثل چی؟ مثل اینکه احساس حضور اونها رو داره توی اطراف خودش، یا اینکه روی بدن و روی شونه ها یا کتف یا روی سر احساس سنگینی شدید داره، یا بدون اینکه تمرینات چشم سوم کرده باشه گوشه چشمش سایه هایی میبینه. خب چه آیات و اذکاری باید خونده بشه؟ اول اینکه دوستان، معمولا پاکسازی ها برای آب قرآنی بایستی با سوره حمد شروع بشه. برای این دستور شما میایید 7 بار سوره حمد، 3 بار سوره توحید، 1 بار آیت الکرسی و 3 بار سوره ناس و فلق رو روی آب میخونید. تو اینجا باید بیاد آب 3 قسمت بکنه اون فرد. یه قسمتش رو باید بپاشه روی صورت و بدنش، یه قسمتش رو بنوشه و یه قسمتش هم گوشه های اتاق ها، یعنی کنج ها، روی قسمت دیوارش، نه کف، بریزه. این باعث قطع اتصال اجنه میشه، حالش روشن‌تر میشه و خیلی فواید دیگه داره. حالا برای کسی که از طریق سحر و طلسم اذیته، نشونه‌هاش چیه؟ مثلا بی دلیل اختلافات شدید پیش میاد توی خونه یا توی ارتباطاتش، یا رزقش کلاً بسته میشه، یا ضعف و بیحالی و مریضی های عجیب و غریب براش پیش میاد. خب این چه دستوری باید انجام بده؟ اونم مجدد اول 7 بار سوره حمد رو باید بخونه، 7 بار آیت الکرسی، 7 بار آیه 69 سوره طه و 3 بار سوره فلق و ناس. مجددا آب رو بایستی 2 قسمت بکنه این بار و مقدارش رو به سر و صورت و پشت گردنش بزنه و مقدارش هم بنوشه. این برای باز شدن اون اتصالاتی که اجنه ها یا خادم یا سحر و طلسم میزنن خیلی کمک کننده است و کمک کنه که خیلی ضعیف بشه، یا اگر که در واقع قدرت زیادی بگیره باطل بشه کلا. مورد بعد کسایی هستن که انرژی حسادت شدید یا انرژی چشم زخم شدید روشون افتاده. خب این افراد معمولا یه بیحالی یا سردرد بیدلیل دارن، یا کارشون بعد از اینکه یه ده ازشون تعریف کنن خراب میشه، یا وسایل خونهشون ممکنه خراب بشه، یا سنگینی ناگهانی بیدلیل براشون پیش میاد. این یکی از نشونهای بزرگشه. برای این افراد هم اول 7 بار سوره حمد، 7 بار سوره توحید، 7 بار سوره فلق و ناس و 3 بار هم آیت الکرسی. این افراد بهتره که تا جایی که میتونن این آب رو به تمام نقاط بدنشون برسونن، البته به جز نواحی شرمگاهی، یا اگر سختشون بود اون آب قرآنی رو یه مقدار روی پارچه بریزن، با اون روی تمام بدنشون بکشن و یه مقداری هم حتما باید بنوشن دیگه، در واقع چند تیکه میشه کلا. فوق العاده است برای اینکه انرژی چشم زخم برداشته بشه، انرژی حسادت برداشته بشه از روی حاله و حاله شفاف و روشن و درخشان بشه. مورد بعد برای خونه ها یا مکان های سنگین، اینا نشونه هاشون چیه دوستانی؟ نشونه هاش هم اولیش سردی و کدری فضاه و نشونه بعدیش دعوا و اصولا انرژی منفی زیاد تو خونه تولید میشه. تنش زیاده، ناآرامی زیاده، خبرهای بد زیاد گفته میشه تو اون خونه. اگر داخل خونه خودتون حس غریبه بودن دارید یا حس ترس دارید توی خونه وقتی که نشستین، احتمالاً اونجا هم آلوده شده و حالا یا موجودات تاریکی و یا انرژی های منفی خیلی شدید داخل اون خونه هستش و معمولاً نحسی و سنگینی وقتی غلبه پیدا میکنه همچین حالتی پیش میاد. کسایی هم که توی خونهشون احساس حضور موجودات رو دارن، یعنی موجودات ناخواسته و تاریکی و سنگین، خب اینا هم براشون این دستوری که میگم خیلی فوق العاده است.
واقعیت دوستان این دستور که برای خونه اصلی خورده شاید سنگین باشه و حالا بهتون میگم که چجور راحت ترش هم در واقع بتونید استفاده بکنید. ولی خب این دستور اصل و اساسش رو بخوام خدمتتون بگم، خب یکیش سوره بقره هستش، خب خودش خیلی طولانیه خوندنش، ولی اگر شما نمیتونید سوره بقره رو بخونید، خب حداقل آیت الکرسی و آیات آخر سوره بقره واقعا فوق العاده است تو این زمینه. سوره نور هست، سوره جن هست تو این زمینه. سوره نور برای آوردن روشنایی و بالا بردن ارتعاش خونه فوق العاده است و سوره فلق و ناس. پس چی شد؟ سوره بقره، سوره جن، سوره نور و سوره فلق و ناس، اینها برای پاکسازی اون خونه هستن. و گفتم اگر بقره سختتونه میتونید به جاش آیت الکرسی و آیات آخر سوره بقره رو در واقع تلاوت کنید. خب اما چه اذکاری هم خوبه تو این زمینه؟ یه ذکری هم که خیلی تو این زمینه فوق العاده است که حداقل 15 بار این ذکر رو بگید: لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. حداقل 15 بار روی اون آب قرآنی خونده بشه. آب قرآنی رو بعد مقداریش هم حتی اگر مقدارش میتونید بنوشید، ولی بیشترش رو سعی کنید به دیوارهای خونه بزنید و خصوصا کنجا و گوشه ها، و عرض کردم بازم روی کف نزنید که بی احترامی نشه. و کسایی هم که خونهشون سنگینه میتونن یه مدت به نیت خونهشون صدقه بدن. ببینید دوستان، چرا این دستور سنگین تره؟ به خاطر اینکه خیلی مواقع یک سری اماره مکانهای اونجا ساکن شدن که خب ممکنه آزاری هم برای شما نداشته باشن، ولی فضا رو سنگین کردن و جابجایی اینها خب یه مقدار انرژی بیشتری میطلبید. دستور بعدی برای کمک به رهایی از انرژی خارها و همچنین یه سری روحای سرگردونی که بیش از حد چسبیدن و خلاصه ولکن نیستن، و منظور البته به اطراف شما، چون روحای سرگردون نمیتونن به خود شما متصل بشن. دستورش 7 بار سوره توحید، 1 بار سوره یاسین، 3 بار سوره فلق و ناس و 1 بار هم آیت الکرسی هستش. فرد یه مقداری از اون آب رو حتما بنوشه و مقداریش هم به فضای خونه، یعنی همون کنجایی که خدمتتون عرض کردم، بپاشه. خیلی کمک میکنه که روحای سرگردون اگر بیش از حد نزدیک شدن فاصله بگیرن. انرژی خارها وقتی به مرور مصرف بشه اونام شدیداً اذیت میشن و معمولاً اتصالات خودشون رو مجبور میشن قطع بکنن و از بین میرن. برای بچه هایی که خب زیاد بیقراری میکنن، خصوصا موقع خواب خیلی جیغ میزنن یا از گوشه ها و تاریکی ها میترسن، ناآرامن، اینم دستورش 7 بار سوره حمد، 1 بار سوره توحید، 1 بار آیات سکینه و 1 بار آیت الکرسی و 3 بار هم سوره فلق و ناس هستش. مقداریش رو کودک بنوشه، مقداریش رو به محل خوابش یه مقدار بپاشید، نه یه جوری که بی احترامی نباشه، یه مقدارش به محل خواب و بالشش بپاشید و کمک میکنه که در واقع اون مشکلاتش برطرف بشه، بچه آرومتر بشه. برای جن عاشق و جن فاسد، که من در مورد جن فاسد یه ویدیو توی کانال دارم، حالا در مورد جن عاشق هم بعداً ویدیوشو درست میکنم. ببینید دوستان، شما این آب قرآنی که درست میکنید تا 3 روز میتونید مصرف بکنید و یه بار که این سوره ها رو میخونید بعدش دیگه تا 3 روز میتونید مصرف بکنید، پس زمان آنچنانی از شما نمیگیره. خب دستورش برای جن فاسد و جن عاشق چیه؟ سوره یاسین، سوره صافات دهایه اولش هست، آیت الکرسی 3 بار، سوره جن 1 بار و ذکر لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم 41 بار. و خیلی خوبه که این آب رو اون فرد ناشتا بخوره. و مورد بعد این که مقداریش رو به کنجای خونه بزنه حتما از اون آب و مقداریش رو به سر و صورت پشت گردن بماله و مقداریش هم مصرف بکنه، یعنی بنوشش. جن‌های عاشق و یه مقدار لجوج‌ترن و ممکنه که مدت زمان بیشتری احتیاج باشه که شما این دستور رو انجام بدید و ممکنه خوابای بدجور ببینید یا توی خواب تهدید بشید یا ممکنه صداهای عجیب غریب بشنوید و توجه نکنید، کارتون رو انجام بدید، شما دارید پاکسازیتون رو انجام میدید. کسایی که دچار جن عاشق هستن سوره نور و سوره الرحمن توی خونه زیاد پخش بکنن و این خیلی کمک کننده هستش. و آب رو که روی صورت و گردن میزنید یه مقداری هم برای جن فاسد و جن عاشق روی قلب هم بپاشید.
در مورد پاکسازی با دوش نمک یا پخش قرآن توی خونه من جداگونه ویدیوهایی درست کردم که توی کانال هست، حتما اونها رو هم ملاحظه بفرمایید. بسیار کمک کننده است برای کسایی که دچار درگیری‌ها هستن یا میخوان پاکسازی انجام بدن. ان شاءالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. ممنونم از حمایت هاتون. فعلا خدا نگهدارتون.